چند روز است که خوشحالی به این عائله برگشته است. آنها تقریبا نیم سال باز دزد پولشان را می جستند. به مقامات بانک مراجعت کردند اما نتیجه نداد. رادیوی آزادی اول ماه مارس درباره فریفتن اصلالدین جلیلوف گزارش داد و کار رنگ دیگر گرفت. بعد از رفتن همون ویدیو یک روز دو روز گذشته بود که از طرف بانک دوشنبه سیتی به ما زنگ زدن. گفتن که ما شما را رفته آوردن مندر کنه با شما صحبت کنیم. و تو مایلش ما را گرفته بردن در اونجا پیش یک نفر در آوردن، در اونجا صحبت کردیم. او کسا گفتن که ما همچون عمل خیر به شما 3000 سامانی مبلغ میتیم، همینه با او خاطر میتیم که شما دیگر در دوم مقامات آواره نشوید. اگر خیر مبادا که یافتن خود همون دزد دعوتون کردن روین دعوت نکردن دیگه از خفای وی نگردید و ما هم مبلغ به شما همچون کمک خیر میتیم. اصلالدین جلیلوف را ماه سپتامبر سال 2023 در نزد بازار کاروانی دوشنبه غارت کردند. جوان با وعده کمک در گرفتن مبلغ از بانکمت پول او را ربود. با وجود کامراهای بانکمت و هم بازار دزد پیدا نشد. اصلالدین هرچند پولش را گرفت اما همانا میخواهد جنایتکار پیدا شود. اگه ما مبلغ ما گرفتیم درست، لیکن پیدا کردنش ما از همینجا خواهش داریم که پیدا کنن پیش رای همین گونه جنایتکاری را ریشهش برکنده کنن. ریشهش کنده پرتوین که امروز ضررش به ما رسید پگاه با یک اون کسی دیگر میرسه. اصلالدین جلیلوف با همسر و 3 فرزندش در این منزل اجاره در کنار دوشنبه زندگی میکنند. همسرش هم از یک چشم محروم است. سلوفان میفروشند و روزانه تا 60-70 سامانه پیدا میکنند. دولت به این عائله ماهانه 900 سامانه نفقه میدهد. پول اجاره خانهشان 1300 سامانه است. خیلی شکر بازارم حرمت میکنن چه بگیم میتم بیچاره. خیلی دسترخوانمون شکرانه شکر هست. شیر میگیریم، شیر چای میکنیم، شیر چای میکنیم، شیر برنج میکنیم، گرسوز میکنیم. خوب این چیای کلانش قوتمون نمیرسه که اینا بگید تخی بگیریم، گوش بگیریم، مسکوی کیلاکی بگیریم و خیلی قوتمون نمیرسه. غارت شدن یک نابینا سالهای اخیر تقریبا رسانه‌ای نشده است. هرچند خبرهای هم از فریب دادن معیوبان با بهانه کمک به آنها صدا میدهند. اصلالدین با همسرش به کار می روند. نابینایی سد راهشان نمی شود چون باید علاج کرده چرخه روزگار را با این عرابه چرخانند. امیدوارند داستان فریفتن آنها برای دیگران درس می شود و نابینایان مثل او از دست بی انصاف امین می مانند. مولا رجب یوسفی شهلای عبدالله، آزادی دوشنبه.